میدونستی استرس و فشار عصبی ریشه اکثر بیماری‌های جسمی و روحی هست؟ سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیزم و خوش آمد میگم به دوستان جدیدی که به جمعمون پیوستن. امروز میخوایم درباره استرس و فشار عصبی با هم صحبت کنیم. دوستان وقتی تحت استرس و اضطراب شدید هستید چه علائمی رو از خودتون بروز میدید؟ لرزش دست‌ها، سردی اونها، سردرد، درد معده و یک سری علائم دیگه که از فردی به فرد دیگه متفاوت هستند رو طبیعتاً هممون نشون میدیم. ما می‌خوایم یکی یکی این علل رو بررسی کنیم. ببینیم یک ناراحتی یا یک استرس به ظاهر ساده چه مشکلاتی رو در بدن ما میتونه به وجود بیاره و منجر به چه بیماری‌هایی میشه. و در انتها راهکارهایی رو که میتونیم بدون نیاز به دارو و درمان‌های پزشکی خودتون در منزل انجام بدید و به آرامش برسید رو خدمتتون عرض خواهم کرد. موقعی که تحت فشار عصبی و استرس و اضطراب هستید، سطح هورمون کورتیزول در بدن افزایش پیدا میکنه. به این هورمون میگن هورمون ستیز و گریز، یعنی مثل مواقعی که برای مسابقات یا امتحان خاصی آماده میشید. موقع جنگ و دعوا بین افراد این هورمون افزایش پیدا میکنه و بدن حالت تدافعی به خودش میگیره. آماده واکنش هستش. اما این هورمون نسبت مستقیم با افزایش قند خون داره. یعنی هرچی سطح کورتیزول خونتون بره بالا، سطح قند خون هم همون مقدار افزایش پیدا میکنه و این اصلا برای بدن خوب نیست. چرا؟ چون افزایش قند خون میتونه باعث افزایش فشار خون و نارسایی کلیوی بشه. میتونه باعث مشکلات بینایی و خونریزی داخل شبکیه بشه. پس دقت کنید که نسبت مستقیم هست بین این بیماری ها و استرس شما. از طرفی تحقیقات نشون داده که افزایش کورتیزول باعث تغییرات خلق و خو هم میشه. چرا؟ چون افزایش که پیدا میکنه باعث کاهش هورمون سروتونین که هورمون شادی هست میشه. در نتیجه این افراد مدام خسته، افسرده و غمگین هستند. همچنین افزایش کورتیزول باعث بروز مشکلات گوارشی و درد معده هم خواهد شد. چرا؟ چون مستقیما روی اسید معده تاثیر میگذاره، فاکتورهای معده رو تغییر میده و باعث دیرهضمی و سوء هاضمه میشه، چه درد معده رخ خواهد داد. جالبه بدونید چاقی هم از عوارض استرس هستش. میپرسید چطور؟ وقتی که شما تحت فشار عصبی هستید، اضطراب دارید، تمایل به خوردن مواد شور و چرب بیشتر میشه. یک سری افراد شنیدید میگن وقتی ناراحت هستم اشتهای بیشتری برای خوردن دارم. دقیقاً مشکل همینجاست. هورمون کورتیزول افزایش پیدا کرده، در نتیجه شما ترغیب میشید به خوردن غذاهای پرچرب و پرکالری. در نتیجه درصد چاقی افزایش پیدا میکنه. از دیگر عوارضی که در اثر افزایش استرس و فشار عصبی و در نتیجه افزایش هورمون کورتیزول در بدن رخ میده، چین و چروک پوست صورت هستش. یکیش درد در ناحیه کمره. چه ربطی دارن؟ ببینید وقتی هورمون کورتیزول بیشتر میشه شما برای حالت تدافعی میگید برای بدنتون. در نتیجه عضلات رو منقبض میکنید، یه حالت اسپاسم عضلانی رخ میده. در نتیجه درد در اون ناحیه مخصوصا در ناحیه کمر بیشتر بروز میده. دوستان جالب یه تحقیقاتی رو اخیراً انجام دادن خدمتتون عرض کنم. استرس ارتباط مستقیم با افزایش سنگ‌های ادراری داره. چرا؟ چون شما وقتی تحت تنش و فشار عصبی هستید، دفع منیزیم در ادرار بیشتر میشه. منیزیم خاصیت مهار سنگسازی رو داره. از طرفی وقتی اضطراب دارید، درصد کلسیم و اوریک اسید خون میره بالا. در نتیجه در بدن انباشته میشه. سنگ‌های کلسیم رو که شنیدید. پس این دوتا با هم دیگه، یعنی منیزیمت دفع میشه، در بدن وجود نداره که مهار کنه سنگسازی رو، از طرف کلسیمت رفته بالا، اسید اوریکت رفته بالا، با هم دیگه ترکیبش میشه سنگ‌های کلسیمی که در مجاری ادراری مشاهده میشن. هرچند در جامعه امروز با سبک زندگی‌های امروزی استرس و اضطراب غیر قابل چشم‌پوشی است، اما ما تلاشمون رو می‌کنیم که راهکارهایی رو ارائه بدیم در جهت کاهش استرس‌ها و در نتیجه از عوارض پیش آمده جلوگیری کنیم. از این به بعد اگه دچار استرس شدید، برید یک فضای باز. منظورم اینه که یک تغییر مکان بدید، در اون محل نمونید.
برید یک فضای آزاد، پارک، باغ، حتی حیاط خونه. برید و چند تا نفس عمیق بکشید. تنفس عمیق باعث کاهش فشار خون میشه. فشار خون که نرمال میشه، در نتیجه شما پیام آرامش به مغزتون ارسال میشه. در نتیجه حس آرامش باعث کاهش استرس و اضطرابتون میشه. روش بعدی که میتونم بهتون پیشنهاد بدم، برید پیاده روی. پیاده روی آرام همراه با تنفس‌های عمیق و آرام. این پیاده روی حالت ورزشی نباید به خودش بگیری که سریع باشه. ما میخوایم یک مقدار تمدد اعصاب داشته باشیم و با آرامش سطح هورمون هامون رو کاهش بدیم، هورمون کورتیزولمون کاهش پیدا بکنه، در نتیجه از تنش‌های روحیمون کمتر بشه. دوستان به گل و گیاه زیاد نگاه کنید، به فضای سبز زیاد برید. تحقیقاتی که جدیداً در امریکا و ژاپن انجام شد این رو به اثبات رسونده که شما هرچی در فضای پر گل و گیاهی باشید، هرچه نگاه زیبایی به گل و گیاه داشته باشید، باعث کاهش استرستون به میزان 50% و بهبود خلق و خو به اندازه 40% میشه و خیلی تاثیر مثبتی است در کاهش تنش و فشارهای عصبی. روش دیگه‌ای که برای کاهش تنش‌ها توصیه می‌کنم دوش آب گرم هست. موقعی که تحت فشار هستید، استرسی رو تجربه می‌کنید به هر دلیلی، دوش آب گرم بگیرید. باعث بهبود گردش خون میشه، باعث افزایش هورمون سروتونین و اندورفین میشه که هورمون‌های شادی‌آور هستند. در نتیجه تنش شما کمتر میشه. و اینکه برنامه‌ریزی داشته باشید. روزانه کارهایی رو که براتون اولویت دارند، بسیار حیاتی هستند به نظرتون، اونها رو بنویسید و ستای اولی که خیلی مهم هستند رو به ترتیب انجام بدید. درصد زیادی از تنش‌های فکری شما کمتر خواهد شد. و بهترین روشی که میتونم توصیه بکنم، افکار و احساساتتون رو بنویسید. نوشتن احساسات انگار که شما دارید با یک نفر حرف میزنید، تخلیه میکنید بار روانیتون رو، افکار منفی، هر چی که در ذهنتون هست رو بنویسید. ایرادی نداره هر چقدر غمگین باشه، هر چقدر خشمگین باشید موقعی که مینویسید، ایرادی نداره بنویسید، مرورش نکنید. شما فقط دارید خودتون رو تخلیه میکنید و بهترین روش هست برای تسکین تنش‌ها و آرامشی که بهتون به ارمغان میاره. یک سری درمان‌های خانگی هم پیشنهاد میدم به دوستانی که علاقه خاصی به دمنوش‌های خانگی دارن. اگر تحت تنش و فشار عصبی هستید، شربت بادرنج‌بویه و یا دمنوش بادرنج‌بویه هم به خاطر خواص ضد تنش و هم به خاطر بوی آرام بخشی که داره رو بهتون توصیه میکنم. چای نعنا دمنوش دیگه‌ای هستش که اگر دچار سردرد ناشی از تنش شدید، باعث کاهش سردردهاتون خواهد شد. حتما میل بفرمایید. روغن استخوان‌دوست رو به عنوان روغنی برای ماساژ و همچنین استفاده از بوی اون رایحه آرام بخشی که داره برای کاهش استرستون استفاده بکنید. موقعی که تحت استرس هستید طبیعیه که مشکلات خواب هم داشته باشید، بدخواب بشید. برای درمان بدخوابیتون هم توصیه میکنم چای بابونه مصرف بکنید. دوستان عزیزم تشکر میکنم از حضورتون. امیدوارم همیشه حالتون خوب باشه. اگر نظر خاصی دارید، درمانهای خاصی رو خودتون تجربه کردید در کاهش استرس و اضطراب، برامون کامنت کنید تا من و بقیه دوستانمون ازشون استفاده کنیم. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.